گرمای هیتر شدیداً برای باتری بکاپ ما مضر هست و باعث صدمه دیدن باتری بکاپ ما انفجار اون میشه. سلام، من محمد رضا کاووسی، مدرس آموزشگاه فوق تخصصی رادمان هستم و اینجا کانال یوتیوب موبایل الکترونیکه. در موبایل ما دو نوع باتری داریم، یه باتری بکاپ، یه باتری اصلی. که باتری بکاپمون روی تمام مادربردها وجود نداره و باتری اصلی اون باتری هست که در همه گوشی ها موجوده. باتری بکاپ وظیفش نگه داشتن تاریخ و ساعت در نبود باتری اصلیه. یعنی برای گوشی هایی که باتریش قابل جدا شدن هست اومدن این باتری رو تعبیه کردن که شما زمانی که باتری رو خارج میکنید، حالا میخواید سیم کارت عوض کنید یا مموری کارت یا به هر دلیل دیگه این کار رو انجام دادین و دوباره باتری رو جایگذاری میکنین، نیازی نباشه که بخواین ساعت و تاریخ گوشی رو مجددا تنظیم کنید و این باتری به مدت 10 دقیقه میتونه این کار رو براتون انجام بده. یعنی برق مدار تاریخ و ساعت رو در نبود باتری اصلی تأمین کنه. و این رو 10 دقیقه رو که داریم میگیم برای سوالات فنی حرفه‌ای داریم میگیم، ولی امروزه باتری های بکاپی داریم که تا نیم ساعت هم میتونن برق مدار تاریخ و ساعت رو تنظیم کنن. حالا شکل ظاهری این باتری ها روی سطح مادربرد به چه شکله؟ بیاید تا بهتون نشونش بدم. از نظر ظاهری باتری بکاپ ما به این شکل هست. یه باتری کوچک ساعتی شکل که از یک طرف یه پایه میاد روی باتری و لحیم میشه روی سطح باتری و از طرف دیگه یه پایه در کف وجود داره که باتری روی اون قرار گرفته که مثبت و منفی باتریمون رو تشکیل میده. این باتری رو اگر بخوایم تست کنیم باید بیایم ولتاژ مولتیمترمون رو روی 20 ولت DC قرار بدیم و مولتیمترمون رو بذاریم رو دو پایه باتریمون و باید ولتاژی بین 1 ولت تا 3 ولت رو مولتیمتر به ما نمایش بده. اگر ولتاژی بین 1 تا 3 نمایش داده شد یعنی باتری بکاپ ما سالمه. در غیر این صورت باتری بکاپ ما خراب هست. فقط یک نکته حواستون باشه، گفتیم باتری بکاپ 10 دقیقه و امروزه تا نیم ساعت میتونه برق مدار تاریخ و ساعت رو برای ما تأمین کنه. پس اگر باتری اصلی رو ما خارج کرده باشیم و نیم ساعت سپری شده باشه از خارج شدن باتری اصلیمون و ما بخوایم باتری بکاپ رو تست کنیم، دیگه باتری بکاپ برقی نداره که به ما ولتاژ رو نمایش بده و این تست ما با خطا مواجه میشه. پس باید چه کار کنیم؟ باید بیایم باتری اصلی رو قرار بدیم یه 5 دقیقه روی گوشی باشه تا توسط باتری اصلی باتری بکاپ ما شارژ بشه و بعد باتری رو خارج کنیم، بیایم باتری بکاپمون رو تو فرصت 10 دقیقه تستش کنیم. مولتیمتر رو گفتیم قرار میدیم روی ولتاژ DC یا 20 ولت DC. اگر توی امتحان سوالی اومد و خواستید جواب بدید، یک فیش رو قرار میدم رو پایه یک پایه باتری و فیش دیگه‌مون رو قرار میدم رو پایه دیگر باتری. همینجوری که مشاهده میکنین 0 ولت رو داره به من نمایش میده. چرا؟ چون باتری من خیلی وقته که از روی این برد خارج شده و باتری بکاپ من دیگه الان شارژ نداره. ما الان باتریمون رو شارژ کردیم، میخوایم دوباره باتری بکاپمون رو تست کنیم ببینیم به چه صورته. بیایم قرار میدیم فیش ها رو روی پایه باتری بکاپمون و الان میبینیم 3 ولت رو داره به ما نمایش میده. یعنی باتری شارژ شد بین 1 تا 3 ولت رو گفتیم، الان 3 ولت باتری بکاپ من شارژ داره. به این صورت ما میایم باتری بکاپمون رو با مولتیمتر تست میکنیم. حالا اگر باتری بکاپی رو شارژ کردیم و باز هم خطا وجود داشت و سلامت نشون نداد، یعنی ولتاژش کمتر از 1 تا 3 ولت بود یا اصلا ولتاژی نداشت، چه کار باید انجام بدیم؟ این قطعه یا این باتری قابل تعمیر نیست و باید تعویض بشه.
ما در تعمیرات موبایل برای تعویضات قطعات از دستگاهی به نام هیتر استفاده میکنیم، ولی باتری بکاپ رو نباید با هیتر عوض کرد، چون گرمای هیتر شدیداً برای باتری بکاپ ما مضر هست و باعث صدمه دیدن باتری بکاپ ما و حتی انفجار اون میشه. خب پس به چه صورت بیایم این رو عوض کنیم؟ ما در تعمیرات موبایل قطعه دیگه یا ابزار دیگه داریم به نام حویه SMD. با استفاده از حویه SMD میایم باتری بکاپمون رو تعویض میکنیم. بیایم بهتون آموزش بدم که چطوری این باتری رو تعویض کنیم. برای تعویض باتری بکاپ با استفاده از حویه SMD اول میایم کمی روغن فلکس به پایه های باتریمون تزریق میکنیم. بعد با استفاده از حویه SMD که دمای اون رو بین 300 تا 350 تنظیم کردیم، میایم کمی قل به پایه‌های باتری بکاپمون میزنیم که اگر قل مردگی داره از بین بره. و قل رو میکشیم روی باتری، هیچ گونه فشاری وارد نمی کنیم. قل رو پایه باتری میکشیم تا یک دست بشه، یعنی این قلی که میزنیم با پایه به صورت یک دست بشه. و بعد هم پایه دیگه باتری بکاپمون رو میایم و قلندود میکنیم. به همین اضافه کردن قل به پایه قطار اصطلاحاً میگم قلندود کردن. میایم قل رو میکشیم به پایه باتریمون تا کامل قلندود بشه. ابتدا میایم پایه‌ای که اومده روی باتری رو با استفاده از حویه و پنس از روی سطح برد جدا میکنیم. به این صورت و به آرامی با پنس میاریمش به سمت بالا. به این شکل کامل از سطح برد جداش میکنیم و بعد پایه‌ای که روی کف برد وجود داره رو با حویه حرارت میدیم تا باتری ما از جای خودش خارج بشه. به این شکل کامل از روی سطح برد میایم و باتری بکاپمون رو جدا میکنیم. خب بعد برای نصب باتری بکاپمون ابتدا میایم سرویس میکنیم محلی رو که باتری وجود داشت تا روغن‌های سوخته ما از سطح برد پاک بشه و بعد قل پایه ها رو جمع میکنیم تا بتونیم به راحتی باتریمون رو نصب کنیم. یکم روغن میزنیم و بعد با استفاده از حویه SMD و سیم قلکش اقدام میکنیم به جمع کردن قل اضافه پایه ها. حویه رو قرار میدم روی سیم قلکش تا حرارت حویه من برسه به سیم و در نهایت برسه به پایه و قل بچسبه به سیم قلکشم. اگر کمی روغن لحیم به سیم قلکشتون بزنید باعث جذب بیشتر سیم میشه و بهینه تر براتون عمل خواهد کرد. به این شکل کامل میان پایه نگهدارنده باتری بکاپمون رو قل کشی میکنیم و قلاش رو تمیز میکنیم. حالا برای نصب باتری بکاپ ابتدا میایم باتری بکاپ رو سر جای خودش تنظیم میکنیم. و با استفاده از حویه SMD به پایه های باتری بکاپمون قل میزنیم تا روی باتری روی جای خودش سوار بشه. نوبت پایه بالایی باتری بکاپ ما هست. میایم به این صورت لحیمش میکنیم تا سر جای خودش ثابت بمونه و اگر نیاز به تزریق قل وجود داشت با استفاده از سیم لحیم پایمون رو قلندود میکنیم. بعد از قل زدن پایه های باتری بکاپمون میایم با استفاده از مسواک و تینر روغن های اضافه روی سطح برد یا بهتر بگیم روغن های سوخته سطح برد رو کامل سرویس میکنیم و تمیزش میکنیم.
این بود از تعویض باتری بکاپ. ولی باید این نکته رو در نظر داشته باشین، بعضی وقتا هست ما باتری بکاپ رو نمیخوایم تعویض کنیم، بلکه قطعی در اطراف باتری بکاپ وجود داره که میتونه آیسی باشه، یا سیم کارتی باشه، یا یه قطعه دیگه ای باشه. این رو به چه صورت بیایم تعویض کنیم؟ گفتیم حرارت برای باتری بکاپ مضره و قطعی مثل آیسی رو نمیشه با هویه SMD بیایم و تعویضش کنیم. در این صورت باید بیایم از باتری بکاپمون در برابر گرمای هیتر محافظت کنیم و بعد بتونیم با هیتر اون قطعه مورد نظرمون رو تعویض کنیم. حالا به چه صورت بیایم از باتری بکاپ در برابر گرمای هیتر محافظت کنیم؟ این روشی رو که داریم میگیم فقط مخصوص باتری بکاپ نیست. هر قطعه پلاستیکی یا هر قطعه‌ای که به گرمای هیتر حساسه، اگر خواستین در برابر گرمای هیتر ازش محافظت کنین، با این روشی که میگم میتونین این کار رو انجام بدید. بیایید تا بهتون بگم چطور این کار رو انجام بدید. ما در تعمیرات موبایل یک سری چسب ها داریم به عنوان چسب آلومینیومی یا چسب نسوز. با استفاده از این چسب نسوز میایم قطعات رو محافظت میکنیم در برابر گرمای هیتر. یعنی مقداری از این چسب رو برمیداریم و روی قطعه‌ای که میخوایم بهش حرارت نرسه میزنیم که اینجا الان باتری بکاپ من هست. یعنی میخوام اینجا سیم کارتی رو بیام به فرض مثال عوض کنم، باتری بکاپ چون کنارش هست میام روی باتری بکاپ از این چسب‌های یا فوم‌های آلومینیومی میزنم و از باتری بکاپ هم در برابر گرمای هیتر محافظت میکنم. حالا به راحتی میتونم بیام حرارت بگیرم روی جای سیم کارتیم و این رو به راحتی بیام عوض کنم. حالا امکان داره به جای اینجا سیم کارتی بیایم و یه آیسی وجود داشته باشه. به همین شکل میایم این کار رو انجام میدیم. این بود از مطالب مربوط به باتری بکاپ ما. و بخوایم به صورت خلاصه بیان کنیم، باتری بکاپ یا باتری که برق تاریخ و ساعت رو نگه میداره و این کار رو میتونه به مدت نیم ساعت انجام بده. برای تعویضش نمیتونیم از هیتر استفاده کنیم و باید از هویه SMD استفاده کنیم. روش تستش با مولتی متر، باید ولتاژی بین 1 تا 3 ولت رو داشته باشه و در نهایت اگر بخوایم قطعه اطراف باتری بکاپ تعویض انجام بدیم که نیاز به گرمای هیتر داره، حتما باید از باتری بکاپمون در برابر گرمای هیتر محافظت کنیم که این کار رو با فوم آلومینیومی یا چسب نسوز انجام میدیم. اگر جزوه آموزشی این ویدیو و اطلاعات بیشتری راجع به باتری ها میخواید، حتما وارد گروه تلگراممون بشید که آدرسش الان زیر نمایش داده میشه. اونجا مطالب بیشتری رو میتونید به دست بیارید. امیدوارم شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار همتون.